سلام، به یه ویدیوی جالب دیگه خوش اومدین. آیا میدونستین که برخی از ترسناکترین و خزنده ترین موجودات جهان در واقع به عنوان خوراکی های لذیذ سرو میشن؟ از مورچه های قرمز تا لارو های زنبور عسل، مردم در سرتاسر جهان نه تنها حشرات رو تحمل میکنن بلکه اونها رو میخورن. اما چرا؟ و مهمتر از همه، آیا شما جرئت میکنین یه لقمه از اونها بزنین؟ توی این ویدیوی شگفت‌انگیز ما فواید سلامتی خوردن حشرات، نحوه آماده سازی حشرات توی فرهنگ‌های مختلف رو بررسی می‌کنیم. شماره 5، مورچه‌های قرمز. تصور کنید که لقمه‌ای از غذای خودتون رو میزنین و ناگهان یک نیش تیز و مرکباتی زبون شما رو میزنه. نه، این یک ادویه عجیب نیست. این مورچه‌های قرمز هستن. درسته، این حشرات کوچک آتشین فقط به خاطر نیش‌های دردناکشون معروف نیستن. باور کنید یا نه، مورچه‌های قرمز یک میان وعده محبوب توی تایلند، هند و بخش‌هایی از آمریکای جنوبی هست. از تخم مورچه‌های ترد گرفته تا مورچه‌های سرباز کامل، اونها سرخ، کباب یا حتی خام سرو میشن. توی برخی فرهنگ‌ها اونها رو توی ادویه‌های کاری، سالادها و سس‌ها مخلوط می‌کنن. در حالی که دیگران چاتنی مورچه درست میکنن، یک خمیر تند و پر از طعم. سرشار از پروتئین، چربی‌های سالم و مواد معدنی ضروری هستند، مثل روی و آهن. اونها بیشتر از برخی گوشت‌ها مواد مغذی دارن. اما اینجا جاییه که حتی جالب‌تر میشه. مورچه‌های قرمز حاوی اسید فرمیک هستند که به اونها طعمی طبیعی و تقریباً لیمویی میده. درسته، اونها خودشون رو طعمدار میکنن و اگه فکر میکنین این شگفت انگیزه، این رو هم بدونین. برخی افراد معتقدن که مورچه‌های قرمز خواص دارویی دارن. درمانگران سنتی در برخی مناطق از اونها برای درمان آسم، عفونت‌ها و حتی درد مفاصل استفاده میکنن. قبل از اینکه بخواین مورچه‌ها رو از حیات خودتون بخورین، صبر کنین. همه مورچه‌های قرمز برای خوردن ایمن نیستن. برخی گونه‌ها سم قوی‌تری دارن که میتونن باعث سوزش، واکنش‌های آلرژیک و مشکلات گوارشی بشن. به همین دلیل آماده سازی صحیح بسیار مهمه. پختن یا خشک کردن اونها بیشتر سموم رو از بین میبره و اونها رو ایمن و خوشمزه میکنه. برخی افراد حتی اونها رو با برنج مخلوط میکنن تا طعم شدید اونها رو متعادل کنه. به نظر دیوانه کننده میاد، اما برای کسانی که اونها رو امتحان کردن، این یک انفجار طعمه که مثل هیچ چیز دیگه ای نیست. شماره 4، لاروهای ساگو. آیا به فکر برداشتن یک لارو چاق و در حال حرکت هستین؟ حالا تصور کنید که اون رو زنده به دهان میذارین. به نظر دیوونه کننده میاد، درسته؟ اما در برخی نقاط آسیای جنوب شرقی و جزایر اقیانوس آرام، لاروهای ساگو یک خوراکی گرانبها هستند. این لاروهای آبدار و سرشار از پروتئین به صورت خام، کبابی یا سرخ شده خورده میشن و برخی میگن طعم اونها شبیه کره، آجیل و حتی بیکنه. برای قرنها قبایل در پاپوآگینئو، اندونزی و مالزی لاروهای ساگو رو به عنوان یک غذای فوق‌العاده برای بقا در نظر می‌گرفتند. این لاروها از درختان ساگو میان و در چوب‌های پوسیده زندگی می‌کنن و از مواد مغذی تغذیه می‌کنن که اونها رو سرشار از چربی‌های سالم و پروتئین می‌کنه. جوامع بومی اونها رو تازه برداشت میکنن و معمولاً مستقیما از تنه درختان میچینن. بله، مستقیما از چوب. اونها سرشار از اسیدهای آمینه ضروری، چربیهای امگا و آهن هستند و به عنوان یک جایگزین دوستدار محیط زیست برای گوشت شناخته میشن. برخی اونها رو خام و در حال حرکت میخورن و از بافت کرمی و تقریبا شبیه نارگیل لذت میبرن. دیگران طعم دودی و ترد لاروهای کبابی یا سرخ شده رو ترجیح میدن و در برخی جاها اونها مثل کباب سیخ میشن یا به خوراک‌های سرخ شده اضافه میشن و طعم غنی خودشون رو با ادویه‌ها و گیاهان ترکیب میکنن. اما اینجا جاییه که حتی جالب‌تر میشه. برخی معتقدن لاروهای ساگو خواص دارویی دارن که انرژی رو افزایش میدن، به هضم کمک میکنن و حتی به عنوان یک داروی طبیعی برای افزایش میل جنسی عمل میکنن. سرآشپزهای سنتی و جوامع بومی
دقیقاً میدونن که کدوم یک ایمن هستن و چجوری اونها رو به درستی بپزن. شماره 3، سیکادا. تصور کنید که توی یک عصر گرم تابستونی بیرون میرید و صدای کرکننده سیکادا رو میشنوید که هوا رو پر کردن. در بسیاری از فرهنگ‌ها سیکاداها فقط صدای بلندی نیستن. اونها خوراکی هستند. این حشرات ترد و سرشار از پروتئین برای قرنها در چین، ژاپن، تایلند و حتی برخی نقاط ایالات متحده خورده میشن. برای هزاران سال سیکاداها یک خوراکی فصلی بودند که سرشار از پروتئین با کیفیت بالا، کمچر و مواد مغذی ضروری مثل آهن و روی هستند که اونها رو یک سوپر غذا از دل طبیعت میشناسند. برخی حتی طعم اون رو شبیه میگو یا خرچنگ نرم میدونن. در زمان ظهور سیکاداها میلیاردها از این حشرات زنبوری از زمین بیرون میان و درختان، پیاده‌روها و حتی خودروها رو میپوشونن. برای کسایی که میدونن این یک جشن بی‌پایانه، تازه، رایگان و به طرز شگفت‌انگیزی خوشمزه. سیکاداها به روش‌های مختلف خورده میشن و برخی ممکنه شما رو شگفت زده کنه. اونها رو سرخ میکنند و تردشون میکنن. در روغن میریزن، نمک میپاشن و به کمال سرخ میکنن. سیر و فلفل و سس سویا برای تهیه سیر سرخ شده سیکادا. سیکاداهای پوشیده از شکلات. بله، مردم واقعا اونها رو توی شکلات میزنن تا یک میان وعده ترد و شیرین داشته باشن. برخی حتی اونها رو خام و مستقیما از درخت میخورن. قبل از اینکه به شکار سیکادا برین، اینجا خطر واقعی وجود داره. در حالی که اونها سمی نیستن، سموم و آلودگی‌های محیطی میتونه اونها رو ناامن کنه اگه به درستی تهیه نشن. همچنین اگه به غذاهای دریایی آلرژی دارین مراقب باشین. سیکاداها پروتئین‌های مشابه میگو و خرچنگ دارن که ممکنه باعث واکنش‌های آلرژیک بشن. اما جاهایی که اونها به طور منظم خورده میشن، سرآشپزها و محلی‌ها دقیقاً میدونن که کدوم یک رو انتخاب کنن و چجوری اونها رو بپزن. شماره 2، عقرب‌ها. شما در حال قدم زدن در یک بازار شلوغ توی تایلند هستید که ناگهان چیزی توجه شما رو جلب میکنه. عقرب‌ها در حال سرخ شدن روی سیخ‌ها آماده برای خوردن. عقرب‌ها در چندین کشور به عنوان یک خوراکی لذیذ در نظر گرفته میشن و آنها فقط برای ماجراجویان نیستند. از پاهای ترد تا دم‌های نرم، مردم این موجودات سمی رو میخورن و از اون لذت میبرن. در جاهایی مثل چین، مکزیک و تایلند، عقرب‌ها نه تنها ترسناک هستند، بلکه به عنوان بخشی از رژیم غذایی معمولی لذت برده میشن. نکته شگفت‌انگیز اینه که سم اونها پس از پختن بی‌ضرره. وقتی به درستی آماده بشن، عقرب‌ها طعمی ملایم دارن که برخی افراد اون رو به خرچنگ یا میگو تشبیه میکنن. بیشتر اوقات اونها رو سرخ میکنن یا کبابشون میکنن تا بافت ترد و رضایت بخشی داشته باشه. برخی حتی میگن که دم نرمترین قسمته و طعمی ملایم داره. عقرب‌ها به روش‌های مختلف سرو میشن. توی تایلند اونها معمولا روی سیخ کبابی و توی خیابون‌ها سرخ میشن با نمک و ادویه‌های مختلف. توی مکزیک تاکوهای عقرب بسیار محبوب هستن که توی اون عقرب توی یک نون ذرت نرم پیچیده شده و با سالسای تازه و یک لیموی تازه تزیین میشه. اما نکته جالب اینه که همه عقرب‌ها برای خوردن ایمن نیستن. در حالی که بیشتر گونه‌ها پس از پختن کاملا خوب هستن، برخی هنوز هم میتونن خطرناک باشن. سم برخی گونه‌ها میتونه واکنش‌های شدیدی ایجاد کنه، البته اگه به درستی آماده نشه. شماره 1، لاروهای زنبور عسل. میدونستین یکی از شیرین ترین موجودات جهان، زنبور عسل، یک راز پنهون داره؟ مردم فقط عسل رو برداشت نمی‌کنن، بلکه خود زنبورها رو هم می‌خورن. به طور خاص اونها لاروها هستن. درسته، لاروهای زنبور عسل در برخی فرهنگ‌ها توی آسیا، آفریقا و حتی بخش‌هایی از اروپا به عنوان یک خوراکی گرانبها در نظر گرفته میشن. لاروهای زنبور عسل فقط توی کندوها نمیچرخن، بلکه روی بشقاب‌ها سرو میشن. در ژاپن هینگو یا لاروهای پخته شده زنبور یک غذای سنتیه که معمولاً توی سس سویا و شکر پخته میشه. چرا؟ چون این لاروها سرشار از پروتئین، ویتامین‌ها و چربی‌های سالم هستند.
برخی حتی میگن طعم اونها شبیه آجیل خامه‌ایه. اما قبل از اینکه تصور کنین کسی فقط لارپ‌ها رو از کندو بیرون میاره و در دهانش میذاره، توی کامبوج فروشندگان اونها رو با ادویه‌ها سرخ میکنن تا یک میان وعده ترد و خوشمزه درست کنن. توی مکزیک لارپ‌های زنبور عسل معمولاً خام با یک لیموی تازه خورده میشن. برخی سرآشپزها حتی از اونها توی غذاهای گرون قیمت استفاده میکنن با نگرانی‌های فزاینده درباره پایداری غذا. دانشمندان معتقدند که حشرات، بله حتی لاروهای زنبور عسل، میتونن یک تغییر دهنده بازی باشن. اونها به منابع بسیار کمتری نسبت به گوشت سنتی نیاز دارن. به سرعت تولید مثل میکنن و فوق‌العاده مغذی هستن. و اگه فکر میکنین این ویدیو دیوونه کننده است، حتما دکمه لایک رو بزنین و برای حقایق غذایی دیوونه کننده بیشتر توی کانال ما عضو بشین و فراموش نکنین که زنگ اعلان رو هم بزنین. ممنون که تا انتها با ما همراه بودین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.